نهمش نافهمیده خوردن و نوشیدن. این حال مثلا یک کسی روزه به یادش است ولی در هنگام وضوء آب به معده‌اش می رود و یا اشتباها قبل از آذان می نوشد و یا می خورد. اینجا چند نقطه است. خب در این قسمت شما یک قاعده اساسی رو خوب یاد بگیرید. این قاعده بسیار مهم است. و این قاعده اساسی چی است؟ که یکی قصد است و یکی سهو است و یکی اشتباه است. قصد، سهو، اشتباه یا خطا. در قصد که است که مثلا یک نفر آب می نوشه یا غذا می خوره و این وقتی که آب نوشید یا غذا خورد قصدش از این خوردن، پس اینجا بالای ازی روزیش هم مشکنه و کفاره هم بالای چی میشه؟ لازم میشه. یک نفر دیگه هست که این قصدش نیست که روزه را بخوره، روزه به یادش هست لکن از پیشش آب تیر میشه، دان خدا میشه یک دفعه آب از گلوش میره، یا مثلا فکر میکنه که هنوز صبح نشده آب میخوره یا غذا میخوره، یک وقت میبینه که او با خدای خروشانی شد. اینی رو اشتباه یا خطا میگن. یا مثلا هنوز آذان داده نشده، هنوز شام نشده، این فکر میکنه که والا شام تو قرار منتظر هستی که قرار گلاس هوا مانده. نه جاوید جان دیگه ببین که جاوید جان گلاس هوا مانده در این پیشروی خود که چه وقت آذان بده کمی هوا که دیگه بخورم، این دیگه این منتظر از میاد خوب تشنام شدی. یک دفعه ببین که یک اشتکاک در پشت خانه آذان داد که الله اکبر، تو دیگه وقت خوردی. یک از بعد میگه او جاوید دو آذان اشتک بود، هنوز مسجد آذان نداد، هنوز وقت است. او پس اینجا تو چی کردی؟ خطا کردی. اینا خطا و اشتباه. اینجا بالا چی میشه؟ یک روز روزه سرت قضایی هست اما روزیت دوام بتی کفاره نیست بالایت. این خطا میگن. و سومش چی است که مثلا یک روز مثلا ببینی که شمشاد خان دیگه دمی خانه متره، میبینه که دمی یخچال تیار اما تو یک خواب خوب اما تو گوشت سرخ شدگی هست همینجا، این میره فورا نمی گوشت میره میخوره. یک دفعه جواد میبرش میگه او بچه چی کردی؟ روزه بود. این میگه او با خدا یاد من رفته بود، من می گوشت خوردم دیگه. اینا رو پیغمبر سم چی میگه؟ میگه الله رزق داد و مثل که در افغانستان میگه میمان الله جل جلاله بود. پس این هیچ چیز سرش نیست، نه قضا هست نه کفاره، چون این بیخی فراموش کرده بود و امیر خورده بود. فهمیدین یعنی؟ همش در صورتی که بزرگ کاری بالایش انجام داده شود، مثلا بزرگ کسی برایش غذا بخوراند و یا بنوشاند و یا نزدیکی یا همبستری نماید. مثلا گوش بگی محب الله خان، تو رفتی در پشاور در یک هاوس اوبازی میکردی، در میجریان اوبازی کنجا اوبازی میکردی، طارق آمد دید که تو اوبازی میکنی، از این لنگایت گرفت کرد مذاق میکرد، کشت کرد دعو کش کرد، خیال از اینکه تو خوب اوبازی رو یاد دارید، تو رفتی زیر غرق شدی، پس کلیت کشیدی سال میکنی که اوه 2 لیتر آب تیر شده وقت خورده. پس در این صورت بالای تو چی آمد؟ اینه اکراه میگن. اینه اکراه میگن یعنی این همین قسمت آب تو نوشیدی لکن به اختیار خودت ننوشیدی، به زور یا کسی دیگه تو را آب نوشاند. یعنی این در این صورت بالای تو چی هسته؟ اینه می روزه باز خطا کردی دیگه. در این روز باید چی کنی؟ یک روز باز بعد ما مبارک رمضان روزه بگیری، لکن سر چیز نیست، کفاره نیست. خیلی. اما اگر یک همسر با همسر دیگه خود به زور مثلا همسرش راضی نیست، این به زور امرای ازی نزدیکی میکنه، باز سر او خانمش یک روز روزه هست و این مرد چون قصد همسرش راضی نیست، این به زور امرای ازی نزدیکی میکنه، باز سر او خانمش یک روز روزه هست و این مرد چون قصدن این کار کرده بالای ازی باز 2 ماه کفاره میشه. تنها یا مثلا جاوید خواستی در یک جای خواستی دانه دوادی خواز مانده، یک دفعه یک بیادرزادی تا آمد دادانت گلاس هوا خالی کرد، او میخیزی میگه از برای خدا قال مقال این پرتیکسای که من روزه داشتم دادان ما انداختن وقت تمام تیر شد. اینا چون تو روزه را چی کردی؟ به اختیار خود نخوردی، گلاس هوا نوشیدی، خلاص سر تو یک روز روزه هست اما چیز نیست. 11 داخل نمودن انگشت و یا دوای در شرمگاه. اگر کسی از طریق شرمگاه خود دوای را تیر میکنه یا انگشت خود، در این صورت هم روزش مشکنه، یک روز باید باز روزه بگیرم و کفاره نیست.